آقای نخست وزیر که در سواحل یک شهر دورافتاده در بریتیش کلمبیا به نام توفینو رفته بود و تعطیلات تابستونش داشت میگذروند و قدم میزد، توسط یک خبرنگار سمت شکار شد و یه جورایی این خبرنگار خفتش کرد. I'll just ask you super quickly. Your minister said they're going on vacation. No, don't put your hands on me. Don't put your hands on me. Then please. سلام، من مهرام ارجنگی هستم، ریل استیت بروکر از شرکت ریمکس و مورگیج ایجنت از شرکت آلتیمت مورگیج از تورنتو کانادا. یه سری میگن آقا چرا میگی تورنتو کانادا، چرا کانادا؟ ما که میدونیم تورنتو تو کاناداست، ولی واقعیتش اینه که نه. من نگاه کردم تورنتو تو ایلینوی داریم، تورنتو تو ایندیانا داریم، تورنتو تو آیووا داریم، تو کانزاس داریم، تو میسوری داریم، اوهایو داریم، ساوت داکوتا داریم، تورنتو تو استرالیا داریم، تورنتو تو انگلیس داریم. در نتیجه ما تورنتو کانادا در خدمتتون هستیم با مکس مانده 29 جولای 2024. در این برنامه می‌خوایم 4 تا مورد رو بررسی کنیم. یکی که بانک مرکزی کانادا نرخ بهره رو 25% دوباره کاهش داد. مورد دوم اینه که همون بانک مرکزی یه گزارش 29 صفحه‌ای رو منتشر کرد که هیچ کس نمیخونه، ولی من رفتم خوندم براتون. 2 تا نکته جالب توش پیدا کردم که باهاتون شیر کنم. نکته سوم این که رئیس حزب محافظه‌کاری آقای پیر پالیف قول داد که اگه بیاد سر کار رئیس بانک مرکزی رو اخراج میکنه و خبرنگار ازش پرسید که میتونیم بانک مرکزی رو سو کنیم به خاطر تمام این پولای بهره‌های اضافه که به بانک مرکزی دادیم. میریم یه نگاهی به مصاحبه میندازیم. و در مورد چهارم اینه که آقای نخست وزیر خفت شد. این واقعا جالبه که یه خبرنگار توی سواحل تورینو، سواحل دورافتاده یک شهر توی بریتیش کلمبیا، ایشون رو با محافظینش خفت کرد. آخر سر دیگه آقای ترودو به جای رسید که به محافظا گفت برین من با این آقای قدمی بزنم صحبت کنیم. میریم ببینیم صحبت اونا چیه. We want to know why you can justify going on a chartered government flight when your minister says they're going on a simple road trip. Right here. Sure, thank you. I'll be with you in a bit. Thank you. خب آقای تیف مکنم یا همون آقای سیف بانک مرکزیشون یک کنفرانس خبری گذاشتن، 45 دقیقه صحبت کردن که من تو 2 دقیقه براتون خلاصه‌شو بهتون میگم. Okay, so you want to know where interest rates are going. مورد اولی که ایشون بهش تاکید کردن این بود که نرخ تورم کاهش پیدا کرده، بیشتر از اون چیزی که اینا پیش بینی می‌کردن. در نتیجه وقتش بود که نرخ بهره‌ها رو کاهش بدن و هیچ برنامه اسکیجول شده‌ای برای کاهش نرخ بهره ندارن. میگن هر دفعه ما نگاه می‌کنیم، عددها رو، ارقام رو نگاه می‌کنیم و بر اساس اون تصمیم گیری می‌کنیم. ولی اون چیزی که در طولانی مدت داریم می‌بینیم نرخ تورم پایین خواهد اومد. در نتیجه اگر نرخ تورم پایین بیاد ما می‌بینیم که نرخ بهره هم پایین بیاد. به صورت مستقیم نمیگن نرخ بهره رو پایین میاریم، ولی میگن که آقا ما پیش بینی می‌کنیم که تورم پایین میاد. در نتیجه اگه تورم پایین بیاد خب نرخ بهره هم پشت سرش پایین بیاد. این دیگه سیاست بازی‌های رئیس بانک مرکزی که نمیخواد مستقیما بگه که ما می‌خوایم نرخ بهره رو پایین بیاریم. دیگه تورم بریم پیش بینی می‌کنیم که تورم داره پایین میاد. البته این همه بستگی داره که جنگ جهانی سوم و چهارم و پنجم و ششم شروع نشه. Okay, let's spend 30 seconds on today's cut before I get to that question. So, we lowered today. Why did we lower today? Look, our indicators are suggesting that broad-based price pressures are easing, and we are increasingly confident that the ingredients are now in place to bring inflation back to the 2% target. This is the second cut. We cut in June, we cut again today. That's brought our policy rate from 5 down to 4.5. So now, looking ahead, if inflation continues to evolve broadly in line with our forecast, it is reasonable to expect further cuts in our policy rate. But we're not on a predetermined path. مورد دومش این بود که من خودم خیلی دنبال این مسئله بودم. توی ویدیو قبلی هم گفتم اینه که اگر امریکا نرخ بهره‌ش رو پایین نیاره، کانادا اگه نرخ بهره‌ش رو شروع کنه پایین آوردن، یک گپ ایجاد میشه بین این دوتا و در نتیجه ارزش دلار کانادا در مقابل دلار امریکا افت پیدا میکنه. یک گپی هست، یه فاصله یا ترشهولدی هست به قول معروف که اینا میتونن این فاصله رو ایجاد کنن با امریکا. من دنبال اون بودم که خود آقای تیف مکتم توی در جواب خبرنگار گفتش که هنوز ما به اونجا نرسیدیم که این گپ خیلی زیاد بشه و نگران کننده باشه. یعنی ما 0.5% که اگه 25% توی جون کاهش دادیم، 25% هم تو جولای کاهش دادیم، جمعاً شده 0.5%.
هنوز خیلی فاصله داریم اون گپی که لازمه با امریکا پیدا کنیم که نگران بشیم. من اون رو ترجمه میکنم که این گپ بالای 1%، یعنی 1.5 یا 2% احتمالاً این عددی که اینا دنبالش میگردن. در نتیجه ما تا انتخابات سال آینده امسال امریکا که 5 نوامبر هست، دوبار دیگه انانسمنت نرخ بهره داریم از طرف بانک مرکزی کانادا. پس پیش بینی میکنم که 2 تا 25 صدم دیگه هم ما میتونیم بیایم پایین، چون معمولا امریکا قبل از انتخابات به نرخ‌های بهره دست نمیزنه خزانه داری امریکا، برای اینکه طرفداری برای یک در حقیقت کاندید انتخاباتشون نشه. Obviously, what goes on in the United States in particular has an impact on Canada. In terms of the divergence in policy rates, I mean, our policy rate didn't go as high as the U.S. rate. We've obviously cut now twice. The U.S. has not cut. So that divergence is widening. Yes, there are limits to how far Canadian and U.S. rates diverge. We're still not close to that limit. And, with inflation showing more signs of easing in the United States, my sense is that, that divergence is not going to be particularly serious. جهت اطلاعاتون، بانک مرکزی 3 بار دیگه تا آخر سال میتونه انانسمنت کنه و نرخ بهره رو بیاره پایین یا ثابت نگه داره که تاریخاش هست 4 سپتامبر، 23 اکتبر و 11 دسامبر. من فکر میکنم توی 2 تا انانسمنت بعدی هر کدوم 25% ما نرخ بهره رو ببینیم که میاد پایین. روز 24 جولای بعد از اینکه بانک مرکزی 25% نرخ بهره رو کم کرد و 45 دقیقه آقای سیفشون تو تلویزیون صحبت کرد، یه گزارش 29 صفحه‌ای هم در حقیقت منتشر کردن که قول میدم اکثرتون نخوندین. اگر خوندین برام کامنت بذارین که شما این گزارش رو خوندین. ولی من چون کارم با مورگیج و مسکن و ریال استیت هستش، مجبورم اینو بخونم که اطلاعاتم بیشتر باشه و بدونم که مسیر جهت اقتصادی کانادا کدوم ور میره. این گزارش من خوندم که 2 تا نکته جالب به چشم خورد. اولین نکته در مورد نیوکامرها بود. این گزارش میگه که آقا نیوکامرهایی که میان کانادا، اولا شانس کار پیدا کردنشون نسبت به کسایی که اینجا هستن، کانادین سیتیزن هستن یا پرمننت رزیدنت هستن، بسیار کمه. یعنی مقدار بیکاری توی این نیوکامرها نسبت به کسایی که اینجا هستن بیشتره. مورد دوم این بود که میگه که آقا اقتصاد کانادا، این نیوکامرها که میان با خودشون پول میارن. در نتیجه در تمام مدتی که اینا بیکار هستن اینجا، مجبورن برن مبل بخرن، خونه اجاره کنن، این کار کنن. اینا پولشون میاد توی اقتصاد کانادا ولی هنوز اینجا پول در نمیارن. این چیزی که توی گزارش خود بانک مرکزی داره میگه. توی این قسمت الان بهتون نشون میدم. همونطوری که توی این نمودار میبینید، قسمت قرمز کسایی که توی کانادا به دنیا آمدن، قسمت آبی رنگ اونایی که پرمننت رزیدنت هستن و قسمت سبز مال نیوکامر هستن. این بیکاری نیوکامراست در مقابل کسایی که توی کانادا به دنیا آمدن یا خیلی وقت اومدن اینجا و مقیم شدن. مورد بعدی که توی گزارش در موردش صحبت شده مورد هازینگ است که نشون میده که به خاطر در حقیقت طول کشیدن زمان پرمیت ها، کمبود آدمای حرفه‌ای که توی مسکن کار کنن، گرون بودن مصالح ساختمانی، گرون بودن وام‌های مسکن که بیلدرها میتونن بگیرن و خونه بسازن، تقریبا تولیدش کم شده. از اون ور چون جمعیت مهاجر ما زیاد شده، فشار زیادی روی خونه هستش و چیزی که میگه اینه که رنت خیلی بیشتر از قیمت خونه داره بالاتر میره، به خاطر اینکه معمولا طبق این نموداری که نشون میده، میگه مهاجرایی که میان 10 سال طول میکشه که خونه بخرن. 80% همونجوری که میبینید 70-80% مهاجرا بعد از 12-13 سال خونه دار میشن. 20%شون مثلا توی 2 سال یا 3 سال خونه دار میشن. اینه که اینایی که توی مدت 10 سال هستن اینا میرن اجاره میکنن و وقتی ما 3 میلیون 4 میلیون آدم مهاجر رو در چند سال اخیر آوردیم، اینا دارن میرن اجاره بشینن و خونه اجاره‌ای کم هستش و کمتر تولید میشه. به خاطر همین فشار روی مسکن زیاد هست و چندین سال طول میکشه تا این بالانس ایجاد بشه. موضوع سومی که آقای پیر پالیو، رهبر حزب محافظه‌کار کانادا که احتمال خیلی زیاد در انتخابات بعدی اگه وضعیت همینجوری پیش بره، نظرسنجی‌ها نشون میده که نخست وزیر کانادا خواهد شد در سال آینده، ایشون در یک مصاحبه تلویزیونی با یک خبرنگاری داشت صحبت میکرد. خبرنگار گفت ما میتونیم بانک آف کانادا رو سو کنیم، به خاطر اینکه اینا در زمان کووید به ما گفتن که نرخ بهره پایین به صورت طولانی مدت پایین خواهد موند و این همه
مردم رفتن پول قرض کردن از بانک آف کانادا و زیر 2 سال اینا شروع کردن نرخ بهره رو چندین برابر بالا بردن. الان کلی مردم گرفتار شدن با وام هایی که گرفتن و الان نمیتونن افورد کنن و خونه هاشون رو نگه دارن. So can Canadians sue Bank of Canada because they trusted them? They should be able to. Actually, can? Do they have a right to No, sue? they unfortunately don't, but they should because, this is a very good question because the Bank of Canada governor, at the direction of Justin Trudeau, told people that interest rates would stay low for long, and people believed him, Yes. and they took out massive mortgages as a result. Yeah. And they then now are going They bankrupt. lost their They're all losing- savings, all they're money. losing everything. So do Canadians have a right to sue back? They don't, but they should. That's a good point. You should Yes. be allowed to sue the Bank of Canada. که ایشون میگه که متاسفانه نمیتونن ولی باید بتونن این کارو بکنن. At the direction of Justin Trudeau. But one thing's for sure, I will be firing the governor of the Bank of Canada. There will be consequences for government executives who screw things up. We're not going to simply keep these people around and pay them bonuses when they destroy people's lives. I will be firing them. They will be held accountable like everyone else is in the real world. ایشون همونجور که دیدین گفتن اگر که انتخاب بشن سال آینده اولین کاری که میکنن رئیس بانک مرکزی رو اخراج میکنن. یعنی آقای سیفشون هم کارشو دیگه داره از دست میده. همونجور که گفتیم آقای ترودو در شهر توفینو مشغول قدم زدن کنار ساحل بود که یک خبرنگار سمج به نام کین بکستی که لینک ویدیوشو میذارم این زیر براتون به زور خودش رو رسون با آقای ترودو با دعوا معوا با سکیوریتی آقای ترودو. خلاص آقای ترودو رضایت داد که با ایشون مصاحبه کنه. Sure. Thank you. Are you looking for a replacement right now? No, I am absolutely not. I am running in the next election. Are you concerned at all about your poll numbers? No, I am not. What causes you to not be concerned? Sir. I'll just ask you super quickly. Your minister said that going on vacation. No, don't put your hands on me. Don't put your hands on me. Then please. Your minister said that going on vacation on road trips actually causes the world to be set on fire. Thank you, sir. We're wondering Have a good how day. you can justify coming on a huge plane. Would you say that you're hiding from your caucus, actually? You're enjoying your hiding time from on your vacation? caucus? Good. You having a good time on vacation, sir? I'm Are happy you on to speak with you vacation? because actually You this on is the first vacation? time we've been Are able you to on speak with you vacation? Have a because good your day, government is so. That's enough. We want to know why you can justify going on a chartered government flight when your minister says that going on a simple road trip. Okay. Sure. Thank you. I'll be with you in a bit. Thank you. I appreciate it. So tell me. I just want to Hang on, know. no, I want no, you to I tell get me. that. I No, ask no, the questions. I- I'm the you know, judge. no, You can you ask asked me one about your question, mom. I'll ask You you asked one about your mom. Okay? Sure. Do you think Prime Minister should be able to have a family life? آقای ترودو وسط مصاحبهش گفت که آقا من به زور 10 روز تعطیلات گرفتم با بچه هام بیام برم کنار دریا و وکیشن. Every now and then, I get to go away and watch my kids playing in the water. And this is the 10 days I get on vacation for the entire summer. And as you know, I work more days a week than the vast majority of Canadians. You've actually taken hundreds of vacation days last year. Hold it. I'll let you No, no. finish. Sorry. You can do the math. Glenn McGregor did the math last year, pointed out how many days I work as Prime Minister, and it's equivalent of working every single day of the week and Saturday and not taking any day off, not any bank holidays, not 2 weeks of vacation, nothing. I work incredibly hard. Now, lots of Canadians going on vacation all the summer. ما حرفی نداریم آقای ترودو حتما باید وکیشن بگیره، هر نخست وزیری حق داره وکیشن بگیره، ولی یه ذره برای من ناراحت کننده است که تا همین چند روز پیش که گزارش بانک مرکزی آقای تیف مکدم گفتش که ما انقدر اینترست ریت ها رو بردیم بالا که مردم کانادا دیگه نمیتونن مسافرت برن و دیگه نمیتونن زیاد ماشین بخرن، در نتیجه اقتصاد ما داره جمع میشه. Let me highlight some of the economic dynamics covered in today's monetary policy report. Economic growth in Canada has picked up, but remains weak relative to population growth. Household spending has been soft. Pent-up demand for things like new cars and travel is fading. And many families are setting aside more of their income for debt payments, leaving less money for discretionary spending. تو این وضعیت آقای ترودو 10 روز میره توفینو با جت شخصی خورده برای من
عجیبه. اگه دوست دارین ویدیو کاملش رو ببینین لینک ویدیو کین بکسی رو براتون میذارم توی کامنت ها، میتونین برین اونجا ویدیو کامل 13 دقیقه مصاحبه ایشون با آقای ترودو و جوابهای آقای ترودو رو به سوالات ایشون ببینید. اگه تا اینجای ویدیو با ما بودین و خوشتون اومده حتما اون لایک و سابسکرایب یادتون نره و به دوستانتون فوروارد کنید. بعضی از دوستان مسائل مورگیج یا مسائل ریال استیتشون رو در سوشال میدیا اینور اونور برای من میفرستن، واتساپ و اینستاگرام و فیسبوک و اینا. من خیلی سخت همه اینا رو با هم دیگه بتونم جمع و جور کنم و جواب سوالات شما رو بدم. برای همین بهترین حالتش اینه که برین در وبسایت meetmax.ca و اونجا بوک کنین. میتونین 1 ساعت با من به صورت فری کانسالتیشن داشته باشین در مورد کیس مورگیجتون، کیس پرایوت مورگیج، مورگیج بانکی، رینیوال مورگیجتون، خرید و فروش زمین، اجاره، هر چی که هست. من تو همین 2 تا زمینه بیشتر فعالیت نمی کنم و کارم فول تایم بیش از 15 ساله که کارم مسکنه. اینه که یادتون نره اگر سوالی از من داشتین meetmax.ca. تا مکس مانده دیگه خدا نگهدار. که بانک مرکزی نرخ بهره رو 25% دیگه کاهش داد. 25 صدم درصد دیگه درست گفتم نه؟ نه گفتم 25 صدم. با خدا نگاه کن. 25 صدم درصد گفتم. ببینیم نرخ بهره تورم پایین خواهد اومد. خراب شد.